الو بله فریده بگو. اصلا میدونی اینجا چه خبره اسکندر؟ چی شده؟ جانان و رحیم خیلی به همدیگه نزدیک شدن. یعنی چی؟ یعنی اینکه دیدم دارن با همدیگه حرف میزنن. این اتفاق نه برای تو خوبه نه برای من. نه همچین چیزی نیست فریده. اون روزم و اشفاق یه چیزایی گفت که باعث شد دل جانان برای رحیم بسوزه. تو نگران نباش، حواسم هست. آخه تو واقعا احمقی. اول جانان ازش فاصله میگرفت اسکندر، حالا داره میشینه کنارش. من رحیمو خیلی خوب میشناسم. اگه همینطور پیش بره اون وقت عوض کردن نظر جانان برای رحیم اصلا سخت نیست. و یه چیزم یادت باشه، گاهی توی دلسوزی هم عشق وجود داره. خب میگی چیکار کنم؟ نمیتونم که جانانو محدود کنم. باید این کارو بکنی. الان حق تو اسکندر. اگه واقعا میخوای جانانو به دست بیاری پس محدودش کن که با رحیم ملاقات نکنه. جدی؟ باشه بذار برگرده باهاش حرف میزنم. ببین اسکندر، یه مرد هرگز نباید جلوی زنش ضعیف نشون داده بشه. اینطوری زندگی کردنت هم سخت میشه. حالا فکر نکنی من دشمن جانانم. من فقط ذات زنا رو میشناسم که اینا رو بهت گفتم. آره خب فهمیدم. باشه دیگه قطع میکنم. اما اسکندر گوش کن، این مشکل رو هرچه زودتر حل کن. این اصلا به نفع ما نیست. نه تو میخوای جانانو از دست بدی نه من رحیمو. رحیم این روزا دارم میبینم جانان زیادی دور و بر تو میچرخه. با اینکه الان باید ازش فاصله بگیری. چرا؟ ببین اگه بهش نزدیک بمونی فراموش کردنش برات سخت میشه. من که نگفتم بیاد. اون و نورین خودشون اومدن. در ضمن ما یه جا درس میخونیم. همون میبینیم دیگه. اما امروز شما جوری با هم حرف میزدین انگار هیچ وقت با هم دیگه دعوا نکرده بودین. ببینم تو ناراحتی؟ موضوع این نیست. چرا ناراحت بشم؟ من فقط صلاح تو میخوام. ببین بعد این همه سختی بالاخره تونستی رو پای خودت وایسی. من دوست ندارم دوباره حال روزت مثل قبل بشه. جانان مثل قبل نیست. همه چی با گذر زمان عوض میشه. حتما یه دلیلی داره، اما معنیش این نیست که اون تو رو دوست داره رحیم. اون الان اسکندر رو خیلی دوست داره. من خودم عشقشون رو به هم دیگه دیدم. اصلا دوست ندارم ببینم دوباره اسیر عشقش بشی و فکر میکنم این بار نتونی راحت از شرش خلاص بشی. یادت باشه رحیم، این قضیه روی زندگی هر دوتامون تأثیر میذاره.